دوستش دارم اما متأهله. چیکار کنم که عاشقم بشه؟ چیکار کنم که طلاق بگیره؟ این سوالاییه که شما از من میپرسید. یکم فکر کنید به سوالاتون. دارید زندگیتون رو زندگی یه آدم دیگه میسازید. اون آدم اگه وفادار بود که به همسر خودش وفادار میموند. اگر عشق و عاشقی بلد بود که با همسر خودش عشق و عاشقی میکرد. بعد تو انتظار داری که به تو وفادار بمونه. به همسرش که ازش بچه داد، چند سال باهاش زندگی کرده بود، وفادار نموند. بعد به تو که یه گزینه‌ای وفادار بمونه، همونطور که به اون خیانت کرد به تو هم خیانت میکنه. تو زمانی که با یه زن یا مرد متأهل وارد رابطه میشی، با زبون خودت داری میگی که آقا من گزینه دومم، من لایق یه رابطه خوب نیستم، من دم دستی باشم بهتره، من اصلا خوشم میاد همیشه با ترس زندگی کنم، من اصلا لایق این نیستم که یه آدمی تمامش مال من باشه. 90% باید برای زنش و بچهش باشه، 10% حالا اون موقعی که حالش بده، گرفتاری داره، بیاد پیش من آروم بشه. من لایق همچین رابطه ایم. عزیز من، رفیق من، قطعی اومده؟ دختر یا پسر مجرد دیگه تو این شهر نیست که تو میری زندگی یه نفر دیگر رو خراب میکنی. شاید اولش آروم بشی، شاید اولش زخمات التیام پیدا کنه، اما نمیدونی داری با خودت چیکار میکنی. داری زخماتو سرطانی میکنی، داری درونتو داغونتر میکنی، داری میگی که من ارزشمند نیستم. عزیزم، تو نمیتونی جای همسر اون آدمو بگیری. شاخه های یه درخت رو میشه قطع کرد، اما ریشه‌شو نه. ریشه رو اگه قطع کنی خوش میشه. تو زندگی اون آدم مثل شاخه های درختی. تو رو میتونه قطع کنه اما ریشه رو نه. چرا میگه من طلاق نمیگیرم؟ چون همسرش ریشه زندگیشه. و تو میای به من میگی که ببین به من داره میگه دوست دارم، با من حالش خوبه. آره، به تو میگه دوست دارم، اما اصل ماجرا یه چیز دیگه است. تو شاخه‌ای، تو رو میتونه قطع کنه، ریشه رو نه. ارزش خودتو بدون رفیق.